آپدیت بازار مسکن تورنتو در ماه اکتبر 2025. در ماه اکتبر با توجه به آمار تعداد فروش خونه و قیمت‌ها کمی کاهش پیدا کرده. اما سوال خیلی اینه که آیا الان وقت خریده یا باز باید صبر کنیم تا قیمت‌ها پایین‌تر بیاد. با توجه به آمار فروش به دست اومده از تورنتو ریال استیت بورد در GTA کل منطقه تورنتو تعداد خونه‌های فروش رفته حدود 6138 تا بوده که به نسبت سال قبل 9.5% کاهش داشتیم و به نسبت ماه قبل 2.3% کاهش داشتیم. تعداد لیستینگ های موجود در مارکت حدود 27808 تا بوده که 17.2% افزایش داشتیم به نسبت سال قبل و میانگین قیمت فروش خونه در همه مناطق و همه تایپ خونه ها حدود 1,054,000 تا بوده که به نسبت سال قبل 7.2% کاهش و به نسبت ماه قبل سپتامبر 1.4% کاهش داشتیم. میانگین خونه دیتاچ حدود 1,355,000 بوده که به نسبت سال قبل 7.3% کاهش داشتیم و میانگین قیمت کاندو 660,208 بوده که به نسبت سال قبل 4.7% کاهش داشتیم. حالا اگر که بخوایم تعداد فروش خونه در شهر تورنتو با اطراف تورنتو رو مقایسه کنیم، بعد بگیم که در شهر تورنتو حدود 2351 معامله انجام شده که حدود 6.2% کاهش داشتیم به نسبت سال قبل و در اطراف تورنتو حدود 3787 معامله داشتیم که به نسبت سال قبل 11.5% کاهش داشتیم. یعنی افت معاملات در خارج از شهر تورنتو بیشتر بوده تا خود شهر تورنتو که یکی از دلایلش به خاطر بازار کار فعلی هستش. در برخی از اطراف شهر تورنتو نگرانی نسبت به پایداری شغل و آینده اقتصادی بیشتر حس میشه. بر همین هم خرید خونه عقب‌تر میفته. حالا می‌خوایم با هم چک کنیم ببینیم کدوم تایپ خونه ها بیشتر از همه تعداد فروششون افت کرده. خونه های دیتاچ و کاندو به نسبت پارسال 11% کاهش داشتن و تاون هاوس 8.5% و سمی دیتاچ 2.8% افت داشته. حالا چرا خونه های دیتاچ و کاندو بیشتر از بقیه تایپ خونه ها افت داشتن توی میزان خرید و فروش؟ خونه های دیتاچ به دلیل اینکه قیمتشون بالاتر هست از خونه های دیگه، بالا بودن نرخ بهره بانکی بیشتر روی تعداد خرید و فروش تاثیر میذاره. و در مورد کاندومینیوم ها هم به خاطر اینکه سرمایه‌گذارها امسال عقب نشینی کردن به دلایل قانون‌های وضع شده، کاهش نرخ اجاره و همینطور بالا بودن نرخ بهره بانکی، تعداد معاملاتشون کاهش پیدا کرده. نرخ بهره بانکی بعد از آخرین کاهشی که داشتیم 2.25% هستش و نرخ تورم در حال حاضر 2.4% که نزدیک به هدف دولت هستش. دولت دوست داره همیشه نرخ تورم رو نزدیک به 2% نگه داره و اگر موفق بشن که همین مسیر رو ادامه بدن، امکان اینکه نرخ بهره بانکی دوباره کاهش پیدا کنه در دسامبر کم هستش. خب با توجه به آمار متوجه شدیم که تعداد خونه‌های موجود برای فروش افزایش پیدا کرده، قیمت‌ها کاهش پیدا کرده. پس چرا هنوز خریدارها منتظر هستن و وارد مارکت نمیشن؟ دلایل مختلفی میتونه باشه، از جمله اعلام کسری بودجه توسط دولت که روی رشد اقتصادی تاثیر میذاره و همینطور نرخ بالای بیکاری باعث میشه که هنوز خریدارا محتاط باشن و وارد مارکت نشن. ولی از طرف دیگه در آینده دارن میگن که تصویر اقتصادی ممکنه روشن‌تر باشه اگر که تجارت کانادا با امریکا و چین شفاف‌تر بشه. باعث میشه که احتمال فروش خرید خونه بیشتر بشه. حالا جواب به این سوال که آیا خرید کنیم یا هنوز صبر کنیم، باید بگم که توی ریل استیت همیشه باید برنامه بلند مدت در نظر بگیریم. اگر که شما به فکر این هستید که خرید کنید و برنامه بالای 5 ساله داشته باشید برای اون خونه، الان زمان مناسبی برای پیدا کردن خونه هستش. چون در نهایت آمار نشون میده که خونه در بازه 5 تا 10 ساله همیشه در حال رشد بوده. امیدوارم این اطلاعات براتون مفید باشه و هر سوالی در زمینه خرید و فروش املاک در شهر تورنتو داشتید با من مونا دلیر میتونید تماس بگیرید با اطلاعات درج شده روی تصویر.